نام برنامه آوای ایران زمین برای ارتقاء حس همبستگی بین گروه‌های قومی ایران و نمایاندن ارزش‌های هنری موسیقی سرزمین مادریمان ایران انتخاب شده. هنرمند برجسته کشورمون استاد مجید درخشانی گروه عندلیب به سرپرستی شاهو عندلیبی رو همراهی می‌کنند. در بخش اول که شامل 2 قسمت هست، شنونده بداهه نوازی دلانگیز استاد مجید درخشانی با تار، شاهو عندلیبی با نی و پدرام خاورزمینی با تنبک خواهیم بود و در بخش دوم این قسمت کارهایی از ساخته‌های استاد مجید درخشانی رو خواهیم شنید. همراه با دستان گرم شما دعوت می‌کنم از حضور استاد مجید درخشانی، شاهو عندلیبی و پدرام خاورزمینی. سلام و درود دارم خدمت همه عزیزان و شنوندگان و بینندگان و عزیزان. من بالا شاید یه اتفاق خیلی عجیب و غریبی نبود. ما سال 2010 بود که فکر کنم به همراه استاد درخشانی و استاد شجریان کنسرت داشتیم در کانادا، در همین تورنتو. بعد با یک دوست عزیزی آشنا شدیم که وکیل مهاجرت بودن. گفتن که دوست دارین که شما مهاجرت بکنین. و گفتیم این حرفا که الکیه، اینا که همه از این حرفا میزنن، میگن ما یه هزینه هم میکنن و بعدم تموم میشه میره. ما یه مقداری حقیقتش من خودم شخصا خیلی همیشه ناراحت و آزرده صفای سفارت و ویزاهای مختلف و انقدر میرفتیم تو صف شب بریم توی نمیدونم صف کجا بریم، سفارت آلمان برای ویزا. کلا همه موزیسیان ها برای سفرهایی که خارج از کشور خیلی گرفتاری و مشقت زیاد دارن. برای همین خب منم واقعا انقدر در سفرها که اغلب در خدمت آقای درخشانی بودم خیلی همیشه آزرده بودم. یعنی همیشه احساس میکردم که خب پاسپورت یک کشور دیگه ای، حالا جدا از مسائل تبعات دیگهش، ولی برای کنسرت دادن و سفر کردن راحت خیلی راه خوبیه. برای همین دیگه استقبال کردیم. حتی اون زمانم با استاد درخشانی با هم تقاضا دادیم و با خواهر ایشون و در تهران قراری گذاشتیم و کارا رو انجام شدیم و دیگه تموم شد و دیگه خبری نشد از این داستان. تا تقریبا 2 سال پیش دیگه یه سری درگیری ها و مسائلی بود به خاطر گروه ماهبانو که در دادگاه بودیم و ممنوع الخروج من بودم و ممنوع الکار در واقع با استاد درخشانی و بچهای گروه. یه مقداری خب کار یه ذره پیچیده شده بود و ما کارمون موسیقی گفتیم خب یهو چطور فیلمون یاد هندوستان کرد. به اون وکیلمون زنگ زدیم گفتیم آقا این کارهایی که ما می‌خواستیم انجام بدیم چی شد؟ ما رو قرار بود ببری کانادا. گفت که شما پیگیری نکردید. گفتم والا من اصلا شماره شما رو تو ایمیلم پیدا کردم، اصلا یادم نبود. الانم چون گیر افتادم میخوام ببینم چی شد. دیگه ایشون گفتن که خب من یه پیگیری میکنم. دقیقاً به صورت خیلی عجیبی یه ماه بعدش یک آپدیت مدارک خواستن از ما و بعدم دیگه بدون مصاحبه پذیرفته شدیم. یعنی
یه آزمایش مدیکال و همین چیز عمومی و بدون مصاحبه دیگه به این شکل دیگه نتیجهش این شد که در خدمت شماییم. درخشانی سال‌هاست تجربه زندگی در آلمان بود و مهاجرت رو دارن. شما از نزدیک باشون کار کردید. شما از دور دیدید که مهاجر یک هنرمند مهاجر در خارج از ایران چه دشواری‌هایی داره و در داخل ایران چه دشواری‌هایی داره. حالا خودتون هم مهاجر شدید. فکر می‌کنید آینده نزدیک در مقابل شما چه چالش‌های اساسی رو خواهید داشت؟ خب حقیقتا اینجا به دلیل اینکه ایرانی ها بیش از حد انتظاری که من داشتم، چون که ما که در کنسرت یکی دو مرتبه‌ای که اومدیم با آقای شجریان اینجا، خب با مردم در سالن کنسرت میدیدیم دیگه، بیرون تو خیابون و کوچه و مرکز خرید و اینا که برخورد نمی‌کردیم. ولی بعد از دیگه ورودم متوجه شدم حالا دوستان خیلی محبت کردن و اومدن به قول معروف زیر بالپر ما رو گرفتن، به قول کردی میگن، و متوجه شدم خب اینجا یک فضای گرمی از بالاخره استقبال هموطنای ایرانی هست و همشهریای خودمون کردا هستن که خیلی محبت کردن و واقعا ما اونجوری باید و شاید طعم غریبی رو نکشیدیم. ولی خب مسائل و مشکلات و چالش‌های خاص خودش و مهاجرت طبیعتاً داره، به خصوص مایی که در ایران یه جا و یه راهی برامون باز هست و امکانی برای فعالیت و کار به دلیل خب سالها که تلاشی که اونجا کردیم مسابقه، حالا با مشکلات خاص خودش اونجا هم که دیگه بی مشکل که نیست، ولی بر صورت پیشینه آدم ریشش اونجا که هست خیلی راحت‌تر میتونه زبان انگلیسی مسائل به خصوص خودش. ولی خب اینجا اونجور من حس خیلی غیر از چند مورد که واقعا خیلی میشه گفت ناچیزه و جزئیه اونطوری احساس چیز نکردم، خیلی احساس بدی در مورد. ولی خب تبعاتش خب خیلی گسترده است، یعنی آدم خیلی چیزها رو از دست میده، خیلی چیزها رو به دست میاره و میشه گفت یک بدبستانه. تا اینکه قدیم گویا با توجه به تعریف بالاخره استادای عزیزانی که رفتن مهاجرت کردن بیشتر بده بوده، بستانی در کار نبوده. اینه که ولی نه الان خب طبیعتاً با توجه به چیزی که من میبینم نسبت به موفقیت هموطنامون اینجا، مشخصه که شرایط مساعدی در اینجا هموار هست که امکان اینو ایجاد میکنه که جماعت‌های مهاجر هویت خودشون رو حفظ بکنن. نمونه بارزش همین مرکز تیرگان و همین انجمن یا در واقع فعالیت تیرگان هست که در هیچ جای دنیا همچین ارگانایزی نیست. من ندیدم، در ایرانش هم نیست که یک مجموعه‌ای بیاد اینطوری برای هنر و در راستای موسیقی هدفمند حرکت بکنه و بیاد یک فستیوال به این بزرگی که باعث گرد همایی هموطنا بشه، هم احساس غربتشون کمتر میشه، هم یه جورایی به خودشون برمیگردونن و همین که باعث میشه که چه افرادی که شناخته شده هستن حالا به عنوان افرادی که بارز هستن هم جذب بشن، هم افرادی که در کنار اینها میتونن امکان و جا و رای ندارن برای اینکه خودشون رو ارائه بدن و کارشون و هنرشون رو نشون بدن، اینجا در این مجموعه میتونن. این نشونه محیط مناسبیه که اینجا فراهمه. طبیعتاً این کار به این بزرگی هم به واسطه حضور همه ایرانی، خیلی از ایرانی‌ها که اینجا که به شکل داوطلب و والنتیر هستن، هم شرایط دولتی و حمایت‌های پشت پرده و تمام این داستانا نشان از اینه که چرا در جاهای دیگه همچین اتفاقی نمیفته، بنابراین شرایط مساعد نیست. بنابراین دلیلش این بوده که آموزشگاهی هم که تأسیس کردید در تورنتو فکر می‌کنم یک قدم
جدی است برای اینکه ارتباط بگیرید با مخاطب و ایرانی ها شاید هم دوستداران موسیقی کردستان و ایران که تورنتو هستن در کانادا هستن. بله خب طبیعتاً من همیشه خودم روحیاتم اینطوریه کاری که بلدم انجام میدم. خیلی دوست ندارم کاری که ریسک و اصلا نمیشناسم و نمیدونم و بیام یه بیزنسی و یه کاری و چیزای عجیب و غریبی از خودم در بیارم که مثلا چون من سالها در ایران آموزشگاه موسیقی دارم و داشتم تجربه‌ای دارم در این زمینه حدوداً 10 سال. بنابراین احساس کردم یکی از امکانهایی که راه برای ارتباط با هموطنامون هست و همزبونامون هست یک مجموعه به نام یک کانونی اصلا مسئله مادیش در درجه شاید 10 قضیه باشه. اینقدر اهمیتی نداره که مرکز موسیقی به عنوان یک مرکز و یک کانونی باشه که هم نوازنده ها و هنرمندایی که با هم حرفمون میاد و میتونیم با هم حرف بزنیم و گپ بزنیم و احساس خوبی داشته باشیم، با هم بشینیم دیداری داشته باشیم، یه جایی یک مرکزیتی داشته باشیم. همین که یک مکانی باشه برای در واقع انتقال تجربیات نوازنده ها و هنرمندایی که تو این شهر هستن. خب به دلیل اینکه طبیعتاً من تجربیاتی در موسیقی با دوستانی که با هم دیگه همکار هستیم در واقع باعث میشه که یک کادری در واقع جمع بشن که یک کادر شناخته شده برای خود من باشه. یعنی یک کار یک ریسک نیست. این که میدونم تمام دوستانی که قرار هست مدرس باشن همه هنرمندایی هستند که با هم دوستیم. بنابراین باعث میشه که این مجموعه یک شرایط ایجاد بکنه که حداقل هم بتونیم کانونی داشته باشیم، دور هم جمع بشیم و چراغی روشن باشه در هر صورت. کنسرتی که در تیمران هم برنامه‌ریزی کردید و اجرا کردید حاصل همین روندی هستی که فرمودید این دوستانی که جمع شدن و این کانونی که روی هم فکر کردن یا اینکه مستقلاً برنامه دیگه‌ای به اساس دیگه‌ای کشیدن؟ والا من حقیقتاً نه، این مربوط به امسال و یک سال و چند سال قبل نیست. این یک پروژه‌ای که تو ذهن من بود که من یه تجربه سال 2002 در کردستان عراق یک فستیوال بود که با خانواده اندلیبی خودمون فامیل پسرم هم شرکت کردیم که کامکارها بودن و چند تا گروه دیگه. در اون فستیوال من خواننده بودم که یه بخش من میخوندم، یه بخش آقای فرج علیپور میخوند و من اونجا خب خیلی موسیقی لری رو به شکل روی استیج و افتخار بزرگی بود برای من. خب آقای فرج علیپور یکی از بزرگترین خواننده‌های لر هستن که هم در نوازندگی هم در خوانندگی یک مختصات خاص ویژه‌ای دارن که واقعا حق مطلب رو در موسیقی لری ادا میکنن. برای بنده افتخار بزرگی بود. من سنم خیلی کم بود و احساس کردم که این نوع موسیقی چقدر با هم دیگه اشتراک داره و چقدر تأثیر خوبی روی بیننده ها گذاشت. حتی برای کردها هم
خیلی مورد استقبال قرار گرفت. بعد از سالها تقریبا 5-6 سال پیش با پسر آقای فرج علیپور یک کاری رو تنظیم کردیم، به شکل یک کلیپی اجرا کردیم که اسمش تال هست که کردی لوریه که بنده و آقای فرج علیپور خوندیم. بعدش منجر به چند تا کنسرت شد که در لندن اجرا کردیم، در کادوگان هال لندن، و خیلی مورد استقبال قرار گرفت. بنابراین احساس کردم موسیقیایی که در واقع یه موسیقی اقوام به شکل اصلش و آنچه که ریشه در اصالت ها داشته باشه مردم دوست دارن و انگار که به ریشه خودشون برمیگردن، انگار که یه حرفی از درون خودشون بهشون آدم میزن. اینه که من تصمیم گرفتم که تجربیاتی اگر در مورد موسیقی اقوام دیگه دارم به شکل تجربیات ملموسی که من سال 1364 که در سنندج خونه اجدادی ما متاسفانه تو بمباران از بین رفت و ما به عنوان جنگ زده، چون پدر و مادرم معلم بودن، ما رفتیم در لنگرود زندگی میکردیم. حدوداً 1.5 سال 2 سال در لنگرود من تحصیل کردم و با فرهنگ گیلک ها اونجا آشنا شدم و خیلی علاقه‌مند شدم به نوع موسیقیشون، آداب و رسومشون. خیلی میرفتیم چون خب پدرم خواننده بود و البته دیگه بعد از انقلاب نخونده، ولی خب همون گرایش ها رو داشت، میخوند خودش، برای خودش همیشه همون حالاتش رو داشت. خیلی دوست داشت. میرفتیم هنرمندا رو میدیدیم، نوازنده ها رو تو این کوه، تو این شالیزارا، تو این مزرعه های چای، اینا میرفتیم. موزیسین ها میومدن سر میزدن به پدرم، ساز میزدن، ایشون میخوند. من خیلی مورد علاقم بود موسیقی گیلکی. اون بعد آقای مسعودی رو از همون زمان با کار ایشون مثلا گوش میدادم، دوست داشتم. خودم اون موقع دف میزدم، هنوز ساز نی رو شروع نکرده بودم، میخوندم و دف میزدم و واقعا اون موسیقی برام هم زبونشون رو میفهمیدم، همین که نوع موسیقیشون برام خیلی جذاب بود و یه انگار که یه اشتراکات خاصی، چون لاله‌وا یک ساز محلی اونجا بود و تو مناطق مازندران، گیلان بینشون لله میزدن، خیلی برام خیلی جذاب بود این نوع موسیقی و رقصاشون، آداب و رسومشون، خیلی ارتباطای بین مثلا رقصاشون، همون یه خلوص و صداقتی که دارن، انگار که توی روستاهای کردستان که ما میرفتیم بعضن مثلا بالا یک برای دیدن یا دعوت میکردن میرفتیم، اون خلوص و صداقتی که در روستایی هست انگار که همه آدمای اون بافت خالصشون توی اون روستا انگار که همشون زبانشون یکیه، با اینکه اون کردی، اون گیلکی، اون بلوچ، اون برام خیلی جذاب بود. برای همین از قبل از این سالها و در واقع به فکر این بودم که اگه بتونم یه کاری محلی دوست داشتم انجام بدم. دوست داشتم در مورد موسیقی آذری هم این کارو بکنم، اما چون زبان آذری رو متوجه نمیشم هیچ موقع جرئت نکردم که این کارو بکنم، ولی گیلکی رو تا یه حدودی متوجه میشم و درکش کردم تا یه حدودی. برای همین اقدام کردم. زمانی که وارد تورنتو شدم با یه سرکار خانومی آشنا شدم که در واقع گیلکی میخوندن اما به شیوه دیگه میخوندن، که ترغیب شدم که یه کاری، یه کنسرتی انجام بدم که موسیقی کردی و گیلکی و در واقع موسیقی سنتی و بدایه نوازی باشه، که یک اسمی انتخاب کردم با در واقع مشورت چند تا از دوستان به نام ساوند آف پرژیا که آوای ایران زمین هست. اون اسم رو انتخاب کردم که انگار که یک موسیقی مشترک بین اقوام ایرانی هست، که اسم اون برنامه پارسال که یک تور کنسرت شد در واقع تورنتو، آتوا و مونترال برگزار شد، که قرار بود که در خدمت استاد درخشانی باشیم که متاسفانه ویزاشون نرسید به زمانی که اون برنامه ها اجرا شد، که BBC هم در واقع اومدن و فیلم برداری کردن و پخش شد و در یوتیوب هم هست. و بعداً دوباره از طرف تیران تماس گرفتن، گفتن که تقاضا شده که مثلا شما باشین. ما استقبال کردیم. منم خواهش کردم از استاد درخشانی، گفتم اگر امکانش باشه که شما تشریف بیارین، که دیگه ایشون زیاد کردن تشریف آوردن. حوصل شوي عالبوم تا قدري
سال شویان بوم تا قدریان زانیم کارکیان بیدم در شرطی شوانیم کارکیان بیدم در شرطی شوانیم هاور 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 لگرگی ظالم هاور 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 لگرگی ظالم کارکمی بردو اخمن چی بمبجن کارکمی بردو اخمن چی بمبجن آخ شانی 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 رنجارو مشتی من دار بوم قولم دابتو مشتی من دار بوم قولم دابتو دستم پتینم و حرفیام دل میشینه دستم پتینم و حرفیام دل میشینه باید اگر وام خونی دلکت ولی شیرینه اگر بوی میمونم سید گلبنی میسونم اگر بوی میمونم سید گلبنی میسونم گلبنی چی بهارم چشیات خیلی ناز دارم بهاری که تو داری شیرینی چی آی گلبنی چی بهارم چشیات خیلی اشتراکات خیلی زیاده، یعنی انگار که یکی هستن اینا و خب مختصات خاص خودشون دارن از لحاظ گام ها، از لحاظ مقام ها، از لحاظ مایه ها، مد ها، تمام اینها موتیف ها خب خیلی اشتراک خیلی زیاده، یعنی انگار که در هم تنیده است. خیلی از قالب های ردیف موسیقی ایرانی ریتمایی هستش که در کردستان خیلی زیاد استفاده میشه، مثلا ریتم 7 ضربی که اولین ریتم رقص کردی هست، 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 این خیلی تو ردیف خیلی زیاده این فرم میشه، یا 5 ضربی یا که تو منطقه خراسان خیلی استفاده میشه و یعنی ریتم 5 تایی، 7 تایی، 2 تایی، 3 تایی، یعنی همه اینها از لحاظ ریتم، از لحاظ ملودی همینطور، مایه ها. خب الان اسم گوشه ها کاملا مشخصه، مثلا کرد بیات این مشخصه که این یک ریشه در کردی طبیعتا داره، یا بیات ترک، نمیدونم بیات زند، خیلی از گوشه ها دیگه، نمیدونم شوشتری، نمیدونم بختیاری، یعنی تمام اقوام مختلف ریشه در ردیف موسیقی ایرانی دارن، یعنی انگار که برآمده از اقوام ایرانی، انگار که برآمده از مردم همه اون منطقه هست، اینطوری نیست که مختص یک نقطه باشه. الان خب یک گوشه‌ای به نام دیلمان از در ردیف میرزا عبدالله نیست دیلمان، ولی خب در ردیف‌های دیگه استفاده کردن که استاد صبا اینو نواختن. خب کاملا مشخصه برگرفته از موسیقی شمال هست، اون زمانی هست که استاد صبا در گیلان بودن، این دیلمان رو شنیدن و این رو با ویولون نواختن و در کتابشون هم آوردن و مشخصه که و خیلی هم در ذهن مردم به عنوان یک گوشه‌ای هست که در صورتی که مثلا این در ردیف میرزا عبدالله یا ردیف شاهنوزی دیلمان وجود نداره. بنابراین انگار که همه این مجموعه عوامل، این گوشه ها تک به تک و همه این مدها، ملودی ها مال انگار که یک رنگیه که مال اون منطقه هست و ریشه در هم داره و کسی نمیتونه این تفکیک کنه بگه که این برای من، اون برای تو. این برای همین موسیقی هم که ارائه میشه حرف دل همه مردمه، یعنی برای همه آشناست. کسی که کردی رو گوش میده فقط کرده دوست ندارن، یک موسیقی که خیلی از مردم دوست دارن ولی انگار که حرف اجداد خودشونه به خودشون داره برمیگرده. کسی که موسیقی آذری گوش میده، کارهایی که از قدیم شده در موسیقی آذری یا کارهایی که جدیداً آقای استاد علیزاده انجام دادن برای مردم فارس ممکنه متوجه نمیشن ولی نوع موسیقیشو دوست دارن. یا همینطور خیلی از موسیقی دیگه.
سوال بعدی من از شما اینه که در منطقه‌ای که ما زندگی می‌کنیم، کردستان، ایران یا منطقه‌ای که فارسی زبان یا کرد زبان هستن، شاید بگم اتفاقات خیلی ناگواری در حال جریان است که شما در سال‌های اخیر با زبان موسیقایی سفر کردید به این مناطق. پیام موسیقی چی هست در این سرزمین؟ طبیعتاً زبان موسیقی صلحه دیگه. به نظر من میخواد بگه که درس بده، بگه که آدمیت رو پیشه بکنیم و در واقع آنچه که یه گمگشته‌ای که همه دنبالشن همون ریشه در ذات موسیقیه که فقط عشقه و مهربانیه. در ذات موسیقی خشونت نهفته نیست، بنابراین پیامش همینه. و من یادمه من رو برای یه فستیوالی پارسال دعوت کردن در کردستان عراق. در همین گیروداری بودیم که ما تازه مهاجرت کرده بودیم. منم خیلی چون در سفر بودیم خیلی در یه شرایط خیلی خوبی نبودم. گفتم ولی باشه، حالا چون کردستان عراق هستش و شما هم دعوت کردیم ما میایم. بعد از 15 روز در همین گیرودار جنگ داعش و از همین داستانا بود. بعد اون آقایی که مدیر اون پروژه بود به من زنگ زد، گفت آقا ما یه عذرخواهی بکنیم از شما، اشکالی نداره. گفت ما دلمون شاد نیست، هر کاری میکنیم ببینیم این فستیوال رو برگزار کنیم دلمون شاد نیست. اصلا من اشک تو چشم اومد، یعنی گفت که بذارین ما یه فرصت، ما خودمون شما رو دعوت کردیم ولی خیلی ناراحتیم که بگیم شما بیان اینجا، نمیتونیم بگیم که. گفتم اصلا من داشتم اتفاقا بهش گفتم آقای من داشتم به همین فکر میکردم بگم که من بیام چی کردی نخونم، ما دف نزنیم، بعد توش ریتم هالپارکی و بزم اینجوری دوچار کردی توش نباشه. آخه خب چی ازش میمونه؟ من بیام اونجا مثلا گوشه غم انگیز و چه میدونم مقام فقط حزن انگیز اصلا نیست. خاصه ذات موسیقی، اون شادی و اون قشنگی و اون تراوت و زیبایی و اون ریتم و ایناست. گفت آره به خدا ما هم دلمون شاد نیست چون تو جنگیم، بذاریم یه وقتی که خیلی دلمون شاد شد شما بیاین که بتونیم از شما پذیرایی کنیم. من دلم کباب شد و واقعا اون زمانی هم که سال 2002 اون فستیوال شد مال اون بود که اون جنگای بعد از صدام رفته بود کنار و واقعا مردم به امید واقعا صلح و رنگ صلح و آرامش ببینن اون فستیوال با اون قشنگی رو برگزار کردن. طبیعتاً هر جایی که قشنگی و زیبایی و تراوت و آرامش باشه موسیقی هم اونجاست. فکر کنید ترانه‌ها در جشنواره تیران منتقل شد همراهی دوست داشتید؟ من که همیشه دیدم، هم لحظه به لحظه واقعا احساس میکردم که از صورت تمام بچه‌هایی که فعالیت میکردن، تلاش میکردن و زنگ میزدن، صحبت میکردن، پیگیری میکردن، ایمیل میزدن. تو ایمیلاشون هم حتی یک انسانیتی بود که احساس میکردم که واقعا دنبال این هستن که چون واقعا بار خیلی زیادی بر دوش والنتیرها بود تو این کار. مثلا آقایی که با من تماس میگرفتن صحبت میکردن گفتم من والنتیرم، ولی هر موقع که بهش زنگ میزدم صداش خسته بود ولی با عشق جواب میداد. میگفتم آقا اینجوریه، من یه ذره قر میزدم، میگفتم اینجوری میکنم، اینجوری میشه، اینجوری میخوام، اینجوری نمیخوام فلان. بعد میدیدم ایشون هی دارن پیگیری میکنن چه میکنن و واقعا این عشقه که آدم‌ها رو اینجوری میکشه. وگرنه
تاثیر خیلی بزرگی داره. یعنی یک اتفاقای این چنینی تبعاتش خیلی گسترده است، یعنی اصلا در قالب صحبت نمی گنجه. به نظر من یادم اون زمانی که این آموزشگاه موسیقی من در ایران کنسرت میذاشتیم، برنامه چیز، وقتی که واقعا از یک مجموعه یک کنسرت یک بچه ایرانی که 5 سالشه 6 سالشه یک ساز ایرانی فقط ببینه، یعنی کل اون کنسرت اگر اون بچه یک دونه بچه ایرانی علاقمند بشه به موسیقی ایرانی، اون تأثیرشو گذاشته. اون کل اون کنسرت با تمام مختصاتی که داره و زحمات و این همه استاد و این همه نوازنده و این همه زحمت و بلیط فروشی و نمیدونم 1001 داستان داره، اگر واقعا به یه نتیجهش این باشه که یک فرزند ایرانی، یک کرد، یک ترک، یک بلوچ، یک گیلک، هر چی یک سازی علاقه‌مند بشه، به یه آوازی علاقه‌مند بشه، به فرهنگ خودش، به ریشه خودش افتخار بکنه، بتونه به بودن خودش اصلا افتخار بکنه، اون تأثیرشو گذاشته. وای با حال این که این در کار به این وسعت. ولی به هر صورت ما تجربه قشنگی بود، بخصوص با بودن جناب استاد رخشانی. من حقیقتاً افتخار شاگردی استاد رخشانی رو بارها هم گفتم جز سعادت‌های بزرگ زندگی من بوده. من سابقه ارادت بنده به ایشون از قبل البته از سال 1366 67 زمانی که آلبوم پژوان و نیریز رو در واقع به دست من رسید که آلمان ضبط شده بود با جمشید اندلیبی پسرعموی پدرم. بعد متوجه شدم مثلا یه علاقه و احساس خاصی دارم نسبت به صدای استاد درخشانی و نوازندگیشون که بعداً دیگه کم کم بعد در خیال آمد و کارهای دیگه همینجوری دنبال میکردم و در دوره فوق لیسانس در دانشگاه هنر افتخار اینو پیدا کردم که برای تأسیس گروه خورشید من خدمت ایشون رسیدم و در واقع از همون زمان تا به همین الان من در خدمتشون هستم. تشکر و قدردانی و عرض ارادت و احترام چیزی نمیتونیم بگیم. حمایت مردم همیشه شامل حال ما بوده، نه تنها در اینجا بلکه در ایران و طبق اون صحبتایی که جناب استاد مجید درخشانی فرمودن، حمایت اصلی و مجوز اصلی و نهایی رو خود همین مردم میدن و همیشه در تمام شرایط حمایت کردن و باعث بزرگتر شدن خانواده موسیقی ایرانی و واقعا جامعه موسیقی ایرانی و این حرکتش و پاشیده نشدنش و به زوال و نابودی نرفتن فقط دلیلش وجود خود مردم بوده و ما از همینجا دست همگی رو می‌بوسیم.